سلام میگم به همه دوستان و همراهان عزیز و قدیمی چنل نظم و خوش آمد و خیر مقدم میگم به دوستانی که جدیداً به جمع ما اضافه شدن. امیدوارم دلتون از قصه دنیا خالی باشه و یاد بگیرید اگر غمهای دیروزتون رو دور بریزید واسه شادیهای امروزتون جا باز میشه. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، احساسی، تحصیلی، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیتاتون رو انجام دادین با هم ببینیم حافظ امروز چه توصیه‌ای برای ما دارن. سینه از آتش دل در غم جانانه بسوخت. آتشی بود در این خانه که کاشانه بسوخت. تنم از واسطه دوری دلبر بگداخت. جانم از آتش مهر رخ جانانه بسوخت. سوز دل بین که ز بس آتش اشکم در شمع، دوش بر من ز سر مهر چو پروانه بسوخت. آشنایی نه غریب است که دل سوز من است. چون من از خویش برفتم دل بیگانه بسوخت. خرقه زهد مرا آب خرابات ببرد. خانه عقل مرا آتش میخانه بسوخت. چون پیاله دلم از توبه که کردم بشکست. همچو لاله جگرم بی می و خمخانه بسوخت. ماجرا کم کن و بازآ که مرا مردم چشم، خرقه از سر به در آورد و به شکرانه بسوخت. ترک افسانه بگو حافظ و می نوش دمی، که نخفتیم شب و شمع به افسانه بسوخت. خب دوستان، باید بگم این غزل حضرت حافظ سراسر گله و شکایت از جانان و یارش هست، چون غم دوری از معشوق چنان آتشی بر دل و جان حافظ زده که تمام وجودش رو می سوزونه. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه به نظر میرسه شما محبوب، عزیز و دوستی که براتون خیلی با ارزش بوده رو از دست دادید، یا از این دنیا رفتن یا یک دوری و جدایی بین شما افتاده که دیگه قادر به ملاقات هم نیستید و شما از غم عشق و فراق این شخص در حال سوز و گداز هستید و این اندوه و ناراحتی تمام وجود شما رو فرا گرفته. ولی بدونید که زندگی همچنان ادامه داره و ادامه خواهد داشت و همیشه از این دست اتفاقات میفته و باید به خاطر داشته باشید که از این حوادث نمیشه فرار کرد و حتی جلوشون رو هم نمیشه گرفت. کاری انجام دادید که از انجامش پشیمون هستید و به شدت خودتون رو سرزنش میکنید. حافظ میگه باید دست از این غم و از این سرزنش خودتون بردارید و انتظارات بیجا خیال پردازی نکنید، چون کاری رو نمیتونید از پیش ببرید. عقلتون رو جایگزین دلتون بکنید و محکم و استوار به راهتون ادامه بدید. حافظ میگه اگر در راه عشق پا گذاشتید باید بدونید که صبر و پایداری در این راه خیلی مهمه و در واقع تحمل سختی ها از طرف معشوق هست که عشق رو با ارزش میکنه. به زودی شادی و خوشی به سمت شما خواهد آمد و شرایط کمی برای شما تغییر مثبت خواهد داشت. حافظ میگه شما زندگی پرغم و اندوهی داشتید و سختی‌های زیادی در زندگیتون کشیدید، به طوری که دل هر آشنا و غریبه‌ای با شنیدن سرگذشت شما به درد میاد. اما به خاطر داشته باشی که در هر شرایطی باید از روی عقل و منطق تصمیم بگیرید. بلند پروازی نکنید، دنبال آرزوهای دست نیافتنی نباشید،
چون فرصت رو از دست میدید و در راه رسیدن به اهدافتون شما رو ناامید میکنه. شما فکر میکنید هر چقدر تلاش کردید به خواستتون نرسیدید، در صورتی که اون آرزو و اون هدفی که دارید دست نیافتنی هست. در مورد نیتی که دارید، حافظ میگه این نیت بیش از اندازه فکر و اندیشه شما رو به خودش مشغول کرده. تمام حواس شما پرت این موضوع هست و بدونید اگر به این روال پیش برید دچار وسواس فکری خواهید شد، دچار ناراحتی‌های شدید میشید، در حالی که این نیتی هست که به شرط علاقه و بردباری و تلاش میتونید به نتیجه برسونیدش. خیلی در واقع نیت سختی برای شما نیست و با عصبانیت و تند مزاجی که دارید موجب میشه که دوستاتون ازتون فاصله بگیرن و شاید در این راه، در این نیتی که دارید به کمک دوستاتون احتیاج پیدا بکنید. کمی خوددار باشید و سعی کنید خیلی زود از کوره در نرید. حافظ میگه شما رو در خانه و خانواده خیلی دوست دارن، به شما عشق می‌ورزن، به شما یک توجه ویژه دارن، در حالی که شما نسبت به خانواده‌تون کمی بی‌توجه هستید و بیشتر با غریبه‌ها نشست و برخاست می‌کنید. اما بدونید تنها افرادی که دلسوز شما هستن، در شرایط سخت به درد شما میخورن، به کمک و یاری شما میان، خانواده‌تون هستن. خیلی از دوستایی که شما دارید و اطراف شما هستن با بلند پروازی ها، با خیال پردازی ها که در عالم غیر حقیقی در واقع سیر میکنن، شما رو از واقعیت دور میکنن و شاید اصلا این کار رو از روی قصد انجام میدن که شما به موفقیت نرسید. دوستان، اگر برای خرید و فروش نیت داشتید، باید بگم خرید مناسب موقعیتش، ولی فروش برای شما سودی نداره. اگر هم برای ازدواج و طلاق نیت داشتید، باید بگم در شرایط فعلی هر دو براتون اتفاق نمیفته. به زودی موفقیتی به دست میارید و یک خبری به گوشتون میرسه که شاید خیلی خوشایندتون نباشه و حاکی از این هست که یکی از نزدیکان شما یک ضرری رو متحمل شده، اما در این ضرر یک سری آگاهی ها و بینش هایی براشون اتفاق میفته و در واقع متوجه خیلی اتفاقاتی که در اطرافشون میفته میشن این شخص. حافظ بهتون توصیه میکنه از زندگیتون شکایت میکنید در حالی که خیلی آرزوی زندگی شما رو دارن. سعی بکنید حتی در سخت‌ترین شرایطتون هم شکرگزار خداوند باشید و بدونید این شرایط همیشگی نیست. اگر از طرف شخصی اتفاقی برای شما پیش اومده، بگو مگوی رخ داده یا شخصی باعث شده که ضرر و زیانی رو متحمل بشید، نصیحت حافظ به شما اینه که از این شخص دوری بکنید. دوستان، حافظ داره میگه قدری در مسائل مالیتون سنجیده تر عمل بکنید و کمی صرفه جویی بکنید، چون در شرایط قرار میگیرید که ممکنه از نظر مالی اوضاع خوبی براتون نباشه و کمی پسنداز احتیاج هست که داشته باشید. شما شخصی هستید که به همه خوشبین هستید، سعی میکنید به همه اعتماد کنید، در حالی که انسان نباید همه رو مورد اعتماد خودش قرار بده. خالص بودن شما قابل تقدیره، اما اگر در کنار این امر خویشتن‌داری رو هم بلد باشید و لحاظ بکنید خیلی خوب میشه، چون باعث میشه خیلی سریع به همه اعتماد نکنید، سفره دلتون رو برای همه باز نکنید. دلیلی نداره همه از مسائل شما مطلع باشن و بدونید که انسان‌های موفق دلی آروم دارن، سعی میکنن همیشه از مسائل آگاه باشن و با یاد خداوند خودشون رو آروم بکنن.
ممکنه یک سفر زیارتی و سیاحتی برای شما پیش بیاد، به این سفر برید و اگر معامله‌ای در پیش دارید یا قصد انجام معامله‌ای رو دارید، این معامله برای شما سودآور خواهد بود. منتها مدتی بعد از این معامله با یک شخصی آشنا میشید که این شخص به ظاهر آدم زیرک و زرنگی هست، اما این شخص کسی هست که موجب ضرر و زیان شما میشه. راجع به این شخص بهتره سنجیده عمل بکنید و قدری محتاط باشید. در آخر هم حافظ میگه نیتی که دارید نیت خوب و مبارکی هست و میگه نیت شما برآورده میشه، جای هیچ گونه نگرانی نیست و بهتون میگه در زمان کامیابی و خوشبختیتون به وعده هایی که به اطرافیانتون دادید عمل بکنید و بدونید شادی شما باعث شادی اطرافیانتون میشه و یادتون نره که در این راه چه کسانی بودن در کنار شما که شما رو همراهی کردن، امید رو در دلتون زنده نگه داشتن و هر کاری که از دستشون برمیومد برای کمک به شما انجام دادن. شکرگزار خداوند باشید، از چشم بد و افراد حسود به خدا پناه ببرید و همونطور که گفتم قدردان انسان‌ها و دوستانی که در شرایط سخت در کنار شما و همراه شما بودن رو بدونید. رفقای جان، ممنونم که تا پایان این فال با دل و جان همراه بودید. حافظ زبان دل هاست. هر بیتش نوری برای دلهای جویای معنا. اگر این فال با حال دلت همراه شد، بدون که یک نشونه است. نشونه ای از آسمون دلت. دعوتت میکنم فالهای دیگه کانال رو هم ببینی. هر کدومشون قصه ای دارن. پیامی، نوری یا شاید پاسخی که مدت هاست دنبالش بودی. فراموش نکن تو لایق آرامشی که حافظ همیشه در غزلهاش ازش صحبت میکنه. تا دیدار بعد با دلی سبک، نیتی روشن و امیدی در دل، بدرود.